چند تا توسل در دین داریم؟ چند تا توسل داریم؟ توسل یعنی چی؟ یک سوال عقیدتی است. توسل یعنی وسیله‌ای که تو با اون بتونید به خدا نزدیک بشید و از خدا چیزی بطلبید. با چه وسیله‌ای میتونیم از خدا چیزی بطلبیم؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده توسل در اسلام سه تاست. غیر از این سه تا شرکه. توسل یک، توسل به اسمها و نامها و صفات پاک خداوند، به اسما و صفات. ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. از خداوند میخوای چیزی بطلبید، اول متوسل میشی به اسمهای پاک خداوند. یا ارحم الراحمین، یا حی یا قیوم، یا اکرم الاکرمین، یا غفار، یا ستار، یا کریم، یا رحمان، یا رحیم، یا ذوالجلال و الاکرام. اسمها و صفات پاک خداوند اول پیش میکنید. ولله الاسماء الحسنى، الله دارای نامهای حسنا است. فادعوه بها، وقتی میخوای متوسل بشی نام پاک خدا را پیش کن، بعد ازش بطلب. یا رحمان ارحمنی، ای رحمان مرا رحم بفرما. یا ستار استر عیوبی، ای پوشاننده عیبها گناههای منو بپوشان، مگر من لخت و عریانم. هر گناهی که انسان بکنه لباس از تنش میفته. یا کریم اعطنا، یا غفار اغفر لنا، یا تواب تب علینا. اولین توسل به نامها و صفات پاک خداوند. هر وقتی میخوای دعا بکنید اول نامهای خدا را پیش بکنید. همینطوری نگید بده. چی بده؟ چطوری وقتی همدیگر رو صدا میزنیم جناب آقای فلان و انتظاری داریم القاب بزرگ رو پیش میکنیم تا امید به اجابت داشته باشیم. توسل دوم، توسل به اعمال صالح خود انسان که 100% از نیتش باخبره که این عملش قبول شده، خالص به خاطر خدا بوده. این نوع دوم توسل هست. یعنی از خدا میخوای چیزی بطلبید، قبل از اینکه دستت بلند بکنید یک صفحه قرآن تلاوت میکنید، وضو میگیرید یک صفحه قرآن تلاوت میکنید. قبل از اینکه از خدا چیزی بطلبید وضو میگیرید، 2 رکعت نماز سنت نفل میخونید، سنت میخونید. قبل از اینکه از خدا چیزی بطلبید یه 10 تومن صدقه میدید، یه کار خیر انجام میدید خالصانه به خاطر خدا. بعد میشینید رو به قبله دست بلند میکنید، میگی بار الله اگر این 2 رکعت نماز من، اگر این 10 تومن صدقه من، اگر این کار خیر من، اگر این یک صفحه که تلاوت کردم خالصانه برای تو بود و تو از نیت من باخبرید، مطلع هستی که چی تو دلم میگذشت، خدایا من به این عمل صالح هم متوسل به شما میشم، مشکل منو حل بفرما. این نوع دوم توسل به اعمال صالح خود انسان. سومین نوع توسل که مشکل ما تو همین نوع سومشه. خیلی ها با نوع سومش از خدا دور میشوند و دچار شرک میشوند و به دام شرک خدای نکرده و اعتقادای ضد توحیدی میفتند. توسل به دعای شخص صالح در حیاتش. خوب دقت بکنید، توسل به دعای شخص صالح در حیاتش. مشکلی در زندگی دارید، بچه مریضی دارید، پریشانی دارید، احساس میکنید که بیماری صعب العلاجی دارید، همسایه نگاه بکن، تو دوستانت بچرخ، تو محله بچرخ، کدوم یکی از همه حلال خورتره، کدوم یکی از همه متواضع‌تر و خاکی‌تره، کدوم یکی از همه به خدا نزدیکتر و با تقواتره، کدوم یکی از همه با محبت‌تره. اگر چنین شخصی رو پیدا کردید، حتی اگر آدرس و تابلو هم نداشته باشه که اینجا هیکل می‌نویسن، اینجا تعویض می‌نویسن، اینجا افسون شرعی می‌کنن، اینجا باد می‌زنن، اینجا فلان می‌کنن، اینجا شفا می‌بخشن، حتی اگه تابلو هم نداشته باشه در خونش بزن برادر، یا تو کوچه، تو مسجد، هر جایی دیدیش من مشکلی دارم دعا بفرمایید. همراه دعای خیری که برای خودت و فرزندانت می‌کنید خدا این مشکل رو از من دور بکنه. و پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند دعای خیر برادر مسلمان برای برادرش استجابت می‌شود بدونی که از اجر خودش کم بشود. چرا در حق همدیگر دعا نمی‌کنیم؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم برای نصرت اسلام و تقویت اسلام دعا کرد برای هدایت حضرت عمر.
رضی الله عنه. حضرت عمر شخصیت بزرگی در جاهلیت بود، در قریش بود، قدرتی بود. پیامبر دعا کرد خدایا اسلام را عزیز بگردان، قدرت ببخش، قوت ببخش، پیروز بگردان با اسلام و هدایت عمر ابن الخطاب. دعا مستجاب شد، عمر مسلمان شد و از اسلام عمر مملکت ما و مملکت روم و دنیا مسلمان شدند و اسلام واقعا به اوج رسید و قدرت گرفت.